Bonsoir et bonjour. Bienvenue dans la deuxième séance. روز و شب شما بخیر و به دومین جلسه خوش اومدید. اوکی. بچه‌ها توی این سئانس جلسه میخوام در مورد فونتیک فرانسه صحبت کنیم. در زبان فرانسه ما 26 لتر حرف داریم که 20 شون کنسون هستند و 6 تاشون وایل. خب کنسون ها یعنی بی صداها و وایل ها هم چیزایی که صدا دارن و باعث شنیده شدن میشن، مثل ا، او، ای، او، او، ایگرگ. خب بچه ا صدای حرف ا صدای ا میده در حالت کلی و اصلی. ا مثلا نه، تا، اکتر، یا ام ا با ای صدای ا میده. par exemple maison، maison، aimer. میرسیم به لتر س پلوس به علاوه پلوس او ای و ایگرگ ça se prononce س، صدای س میده. par exemple cellule، cinéma، cylindre، سیکل، همون دوره. خب بچه ها نیازی نیست اینطوری حفظ کنید س پس پلوس او پلوس ای پلوس ایگرگ، اگه س با اینا بیاد میشه صدای س میده. نه، همیشه جمله یا الان کلمه حفظ کنید مثل این. س پلوس ا بشه او و او صدای ک میده. par exemple camion، congrès، cube، کمد. سه اگه زیرش این جوانه رو داشته باشه که بهش میگن، اگه البته اون جوانه که من اسمشو گذاشتم جوانه فقط زیر سه هستش بچه ها، زیر هیچ لتر دیگه ای نمیاد و وقتی زیر سه بیاد دیگه سه اسمش عوض میشه، فامیلش عوض میشه، میشه سه سدیه دیگه. سه خالی نیست، سه سدیه. ببینید اینجا نوشتم سه سدیه. چرا نمیگیم سدیل؟ حالا بعدش میرسیم به نکته فونتیکیش، ولی میگیم سه سدیه ای خونده میشه. اگه با ا با او با او بیاد صدای س میده، مثل فرانسه گارسون. و اگه سدی نباشه که خونده میشه دیگه، مثل بالایی. درسته؟ میبینین؟ فرانسه گارسون. خب برسیم به حرف ژ. ژ اگه بخوایم صدای خود ژ بده باید با پلوس او ای و ایگرگ بیاد. par exemple ژلاتین، ژیله، ژیمناستیک با ایگرگ. ژ پلوس ا پلوس او پلوس او صدای گ میده. par exemple گاز، گلف، گاراژ. خب گفتیم با او هم صدای گ میده. گ با او یعنی ژ با او چی میشه؟ گ میشه. خب گ اگه بخوام مثلا گیلان، اگه من توی گیلان زندگی میکردم میخواستم بگم من توی گیلان زندگی میکنم، باید من j'adore گیلان، j'adore cette province. اگه توی این پروانس استان زندگی میکردم، استان سرسبز و قشنگ، میگفتم j'habite à گیلان. بچه بگم گیلان بگم نمیتونم مثل انگلیسی اینطوری بنویسم چون ژ تلفظ میشه، ژ با ای، میبینید ژی، ولی من میخوام صدای گ بده، بنابراین ژ رو با او می‌نویسم، گیلان یا گیتار یا گیشه. اوکی. آها، رسیدیم به این نکته بسیار بسیار très important super important. ای با دو زل، ا ای ال و ا ای دو زل ça se prononce ی. par exemple travail،
travail, fille, travailler, maillot. Travail, aille, fille, travailler et maillot. yi. خود که و صدای QU صدای که میده. par exemple کیلو، کیوسک، کی همون چه کسی، کی، فیزیک، بانک، شک، QU. و اگر دید بچه اینو برای حفظ کردن نیست، اینو همینطوری فقط برای دونستن یک قانون کلی هست و وقتی وارد هرچه بیشتر وارد درس ها و خوندن ها و شنیدن ها و دیدن های جملات و کلمات فرانسه میشید vous allez comprendre متوجه میشید de mieux en mieux بهتر از بیش یا بهتر از بهتر. alors AU EAU صدای او میده مثل بو یعنی زیبا یا او ça veut dire آب. او با ای صدای و میده و par exemple moi یعنی من voiture voiture یه دونه باشه صدای س میده اول کلمه سک سلد. دو تا اس کنار هم به طور قطع میاد، دو تا اس کنار هم میان تا بگن ما میخوایم تلفظ بشیم، مثل کس صندوق حساب سوپرمارکت یا هایپر مارکت. بس ولی اگه بین دو تا وایل بیاد صدای ز میده. بز کز مزون. au final بچه ها اوی فینال نو سو پرونونس با par exemple تلفظ نمیشه، فقط کمک میکنه به لتر قبلیش که تلفظ بشه. par exemple classe page table. با ای صدای ا میده، با ای مثل 13 مثل 16 13 16 13 alors suivante بعدیش در مورد اکسانت ها صحبت میکنه. اکسانت ها بچه ها اون زائده هایی که شبیه ای فارسی یا برعکسشن یا بعضی شبیه 8 هستن که بالای که روی وایل ها میان، روی وایل ها. حالا ما 3 تا اکسان امپورتان، 3 تا اکسان پرنسیپل داریم. اولین اکسان اسمش هست اکسانت ایگو. گفتیم ا با ای صدای ا میده، ایگو. دومی گراو و سومی سیرکونفلکس n'est-ce pas? Alors, accent aigu. Par exemple, چجوریه؟ تلفن، کافه و باعث میشه همه ای خونده بشه. حالا بچه یه تفاوت بسیار کوچیکی بین این در تلفظ و این هست، اما اینقدر کمه که در حد این نیستش که ما بازش کنیم، چون پیچیدگیش بیش از اونه که اهمیت داشته باشه. مثلا خب ایگو اکسانش مثل ای فارسی. تلفن، کافه، گراو برعکس ایگو هست. مر، او، ا مادر، او سوادی کجا و ا حرف اضافه فعله. مر وقتی میخوام اینو اپله کنم میگم ام ا اکسان گراو او اکسان گراو ر ام اکسان گراو ر یا او رو بخوام اپله کنم یعنی اسپل کنم میگم او اکسان گراو یا ا اکسان گراو.
Ou pour le mot fête, fête sur pêcher. Fête, ça veut dire mehmani. Sur اطمینان شور بودن. پشه ماهیگیری. fête F-E accent circonflexe T-E برای sur چجوری میتونم اپلش کنم S-U accent grave R پشه P-E accent بخشید sur S-U accent circonflexe R پشه P-E accent circonflexe C-H-E-R P-E accent circonflexe C-H-E-R P-E accent circonflexe C-H-E-R مثلا این میشه E accent aigu E accent grave U accent grave A accent grave E accent circonflexe O accent circonflexe I accent circonflexe U accent circonflexe A accent circonflexe. میام روی وایل هایی بچه ها که وایل های بسیار پرنسیپال امپورتان ان فرانسه هستن و اصلا باعث میشه که اکسان شما فرانسه بشه، پرله شما، صحبت کردن شما فرانسه بشه، فرانسوی بشه. هر چی بگم از خوبیاش کم گفتم بچه ها. واقعا از این صفحه، از این فونتیکا اصلا بچه خجالت نکشید و براتون موقع صحبت کردن یکی از تمرینایی که حتما انجام میدید اینه که صحبت‌های خودتون رو، جملاتی که میسازید و یا متنی که میخونید و یا متنی که گوش دادید، اکوتی که گوش دادید و بعد میخوام بخونید یا اصلا یکی از کارهایی که میکنیم حفظ کردن، انقدر گوش میدیم یه اکوتو، یه متنو، یه لیسنینگو که حفظ میشیم و اونو هی برای خودتون ضبط کردن و گوش دادن و خودتون ایرادای خودتون رو گرفتن. در این موارد حتما این مواقع رو رعایت کنید، یعنی تلفظ‌ها رو، اوها رو، نزل‌ها رو. خب حالا ببینید نزل چی هست؟ بچه نزل یعنی وایلی صداش باید از تو بینیت بیاد که این پارتیکولاریته لا لانگ فرانسز هست، ویژگی لا لانگ فرانسز هست، زبان فرانسه. خب بچه ا با ان با ام دوتایشون پرونونسشون میشه میبینید از تو بینیه و به آ میزنه مثل ایران، آمپول. ان و ام هم تلفظ میشه، مثل انتره، انتره وارد شدن، مانتیر دروغ گفتن، مانتیر. دهن من الان باز شده و مثل وقتی که سرما خوریم صدا از بینی میاد، مانتیر. من الان اگزاژره میکنم، اغراق میکنم، ولی هست، مانتیر، انتره. ای ام ساسو پرونونس بچه اینا نزل هایی هستن که اینا به میزد صداشون، اینا به انترن، سمپل. ای ان copain, fin, copain, ça veut dire رفیق، دوست. fin, گرسنه. E-I-M, un, باز هم. peinture, Y-N-Y-M-1, sympathique, syntaxe. U-N و U-M باز هم نزله، ولی نزله از اون parfum, parfum. بچه نگیم پرفم یا پرفم، پرفم قشنگ اگزاجر، قشنگ اقراق کنید در تلفظ نزل ها، قشنگ صداتون رو ضبط کنید، گوش بدید، خودتون رو تصحیح کنید و تو گروه هم که میذارید من و یا دوستم، همکارم، حتما این کار رو انجام بدید. O-N, E-M تلفظ میشه اون. بچه این اون سالن، کنفرانس، کنگره. اوکی، امیدوارم که تا اینجا 3
بیان خوب باشه، سوا باشه، سوا خوب باشه. بریم سراغ لیزون ها و الیزیون ها. بچه ها لیزون و الیزیون دوتا از مهمترین قسمت های فونتیک هستن که خیلی در موزیکالیته لالانگ فرانسز تاثیر داره. در موزیکالیته لالانگ فرانسز تاثیر داره. بچه ها لالانگ فرانسز یا le français دوتاییشون c'est la même chose, c'est pareil, یه جورن، یکی هستن. یه بار میگم la langue française زبان فرانسوی، یه بار میگم le français فرانسوی. اوکی بریم سراغ لیزون ها بچه ها. اینا همیشه تا آخری که فرانسه میخونید باهاتون هستن. لیزون یعنی چی بچه؟ اول از همه به این کلمه نگاه کنید. لیزون یعنی پیوند خوردن، پیوند، ایجاد پیوند. خب پیوند بین دو تا چیز هست. خب اینجا هم پیوند بین دو تا کلمه هست. پیوند بین انتهای کلمه اول با چی؟ طبیعتاً با ابتدای کلمه دوم. و این پیوند باعث میشه که از طریق یه صدا که این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنه، از طریق یه صدا که اون صدا ها رو میخوام ببینیم چی هستن و چه مواقع. بچه اگه S, Z و X در این جملات میبینید، در این کلمه ها X و Z برسه به وایل لیزون میشه و صدای Z تولید میشه برای اینکه پیوند بده بینشون. مثل étudiant ça veut dire دانش آموز، étudiant. اینجا لیزون میشه پلوریالش les étudiants. رپته تکرار کنید. les étudiants. deux سال، 2 ans. prenez-en. vous aimez. شما دوست دارید. vous aimez. نمیگم vous aimez بچه ها. اسیه که ببین اسه بعدش اینا چیزی نیست. اس و دیگر هیچ، اس و دیگر هیچ، ایکس و دیگر هیچ، زد و دیگر هیچ، بعدش چیزی نیومده ها. کلمه بعدیش که شروع شده با وایله، بنابراین این وایله این کلمه دوم که باش شروع میشه اینقدر قویه که صدای اون کنسون یا اسه یا زده یا ایکسه که آخر کلمه اول هست و در میاره، از حلقومش صداشو میکشه بیرون و صداش به صورت زز به گوش ما میرسه. روزمه. خب یه نوع از لیزون هست که وقتیه که ت یا د به وایل میرسه که اون صدایی که ازش تولید میشه، اون وایل صدایی که از حلقوم ت یا د میکشه بیرون صدای ت خواهد بود. Par exemple petit élève. بچه این ته، این حرفی که زدم یعنی این اسه یا این زده یا این ایکسه بچه آخر کلمه اول خونده نمیشه ها. وقتی کلمه تنهاست خود اون کلمه به تنهایی نو سو پرونونس با. اون اسه، اون زده، اون ایکسه نو سو پرونونس با. اما در مواجهه با کلمه دوم که با وایل شروع شده صداش در میاد. فرضاً اینجا من میگم پتی یعنی یک کوتاه، الو قد کوتاه یعنی پتی تلو، یک دانش آموز کوچک. پتی تلو. بچه پتی خودش کلمه پتی تنها و در داخل جمله نباشه میگیم پتی، تیاقش خونده نمیشه. ولی الان به خاطر اینکه در با یک کلمه دیگه مواجه شده که اونم با وایل شروع شده صداش در میاد. پتی تلو. یا کان ça veut dire وقتی اون. میخوام یه جمله است دیگه، این قسمتی از جمله است. مثلا par exemple صدای د در مقایسه با وایل، صدای دی که آخر کلمه است میشه کانتیل. چه موقع اون کانتیل. او ان آخر کلمه. یه آقا انم یا فرزند تون.
تون نداره آخرش. ton enfant پیوند بینشون ایجاد میشه و همون صدای نه. ton enfant نمیگم ton enfant ton enfant، یا نمیگم یه آقا ان یا یه دونه تخم مرغ un of، ولی نمیگم un of، لیزون میکنم ان of یه دونه تخم مرغ ان of. خب این شد لیزون. بچه نگاه کنید لی پیوند میخورن وصل میشن مثل یه سرسله. لیزون که بین یک کنسون آخر کلمه که خونده نمیشه و اس زد و ایکس یا ت یا د یا ان ممکنه باشه به کلمه بعد مواجه میشه. با کلمه بعدی که مواجه میشه با لیزون شروع میشه، صدای ازش در میاد که این عمله بهش میگن لیزون. بچه ها فقط پیوند نیست در ماجرای پرونونساسیون فرانسه، در ماجرای تلفظات فرانسه. ما یه جایی الیزیون داریم، یعنی حذف داریم، نه تنها پیونده بلکه الیزیون، حذف. خب ل لا س که سی با وایل ها. بچه ها وقتی اینها ل لا س که سی کلمه ای باشن که بعد از کلمه بعدشون با وایل شروع بشن، بین اینها الیزیون صورت میگیره. الیزیون یعنی حذف، یعنی کلمه اولی به وایل تموم شده و نه هر وایلی، بیشتر اینه که براتون نوشتم ل لا س که سی، که در مواجهه با کلمه بعدی که باز هم وایل آشوبگر وایل هست، دو تا وایل، می‌بینید وایل دیگه، این آخرش به وایل تموم شده، این با وایل، این با وایل، اینم همچنین و سی هم همچنین. کلمه بعدم اگه قرار باشه با وایل تموم شروع بشه، وایل اولی یعنی این وایل میره برای اینکه فقط بین این دوتا وایل جنگ بین این دوتا قدرت صورت نگیره و چون میره به جای خودش یه آپوستروف میشینه که من اومدم و رفتم و این نشان الیزیونو باید به خاطر من بود. ببینید بچه ها ل اصلا ما نمیگیم ل دوتا وایل، میگیم لمی دوست. ل اون آقا رو نمیگیم، میگیم لام. یا سئ یعنی دس از، نمیگیم سئ فعل ا بودن، میگیم سه. میبینید پس این اپاستروفه یعنی قبلا اینجا سو بوده، فاعل و فعل، سوژه و ورب. یا کل، که، چی و ال، یا که. حالا کار نداریم بمعنیش، اینجا منظور قضیه وایله آخرش و وایله که شروع میشه کل. یا اگر اون، سی، ایل، وایل اول، کلمه اول به وایل تموم میشه، کلمه دوم با وایل شروع میشه، میگیم سیل اگر، سیل. حتی دوباره میگم لمی، لوم، سه، کل، سی. Alors, répétez après moi. L'ami, l'homme, c'est, quel. بچه اینا مثال هم دیگه وگه نمیشه یه چیزی گم باشه. یا سیل. parfait. بریم پش سویوانت، صفحه بعدی. میرسیم به حرف مبارکه اش در الفبه فرانسه. بچه اش همون ایچ انگلیسی نوشته میشه ولی خونده نمیشه. ne se prononce pas. هست ولی انگار نیست، آدم حسابش نمی کنیم. البته این باعث نمیشه که ما دست کم بگیریمش. بریم سراغ مثال ها. لوتل، هتل، لوپیتال، بیمارستان. ابیه، اش ne se prononce pas. اش ne se prononce pas. اش تلفظ نمیشه. حالا بچه این دوتا اش ها، اش کلن، اش کلمه حرف اش، لتر اش دو نوع میشه در کلمه ها.
نوع اولش که این هست همینجا بهش میگن اش موه که 99% از اش‌هایی که ما باهاشون روبرو هستیم در کلمه جز اش‌های موه هستن. دکار؟ مثل چی؟ مثل همین لوتل، لوپیتل، ادیه که اشی که موه باشه تلفظ نمیشه. خب این که هیچی، هیچ وقت اش‌ها تلفظ نمیشدن، جز ویژگی مشترک این اش و اش بعدیه. و اینکه الیزیون میشه، روش حذف صورت میگیره و روش لیزون هم میشه. میبینید اینجا الیزیون شد، لوتل، لوپیتل. و مثل وایل باش رفتار میشه، مثل وایل، یعنی ما وایلم بود هم الیزیون میشد هم لیزون میشد. و اش دوم کهش میگن اش اسپیره که 1% فقط در بر میگیره تو اشا. نه لیزون میشه نه الیزیون، نی لیزون نی الیزیون، نی نه این نه این، نی لیزون نی الیزیون، نی لیزون پیوند نی الیزیون هست. Par exemple, le haut, voilà, le haricot, le haricot. مثل بالا نمیگم الپسوف. حالا از کجا بفهمیم که آقا این اش میو است یا اسپیر است؟ توی دیکسیونر یا گوگل. توی دیکسیونر که حتی دیکسیونر آنلاین هم ببینید کنار اشی که اسپیره باشه یه استریکس، یه ستاره گذاشته، یعنی اون اسپیره است، ولی بیشتر اشا میو هستن. آقا حالا اشمون اگه کنار سه قرار بگیره مثل اینجا ش خونده میشه. اصلا صدای ش در فرانسه با سه اش ممکنه، مثل شک، چک، شوز، چیزی، شک، شک. سه با اش در موارد بسیار نادر صدای که میده. اونم کلماتیه که ریشه گرک یونانی دارن، مثل ارکئولوگ، ارکستر که خیلی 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 تره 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 پو هستن، خیلی کم هستن. اوکی بچه این قسمت از کتابو یعنی درس رو از کتاب کفه گرفتیم. کلمات کلیدی هستن و یا جملات کلیدی که در ابتدای کار خیلی به درد ما میخورن. برای اینکه ارتباط برقرار کنیم سر کلاس یا تو گروه ها بخوایم سوالی رو بپرسیم به فرانسه بگیم یا بخوایم با یه کسی بگیم نشنیدم، متوجه نشدم، تکرار کن. Ça va? Oui, ça va. خب en classe de français. خب voilà. این دست رو بالا کرده. Vous pouvez répéter s'il vous plaît? Vous pouvez répéter s'il vous plaît? Alors, vous, ça veut dire شما. Pouvez, ça veut dire میتونید. Répéter, c'est clair, تکرار کردن. S'il vous plaît, ça veut dire لطفاً. Vous pouvez répéter, s'il vous plaît? Vous pouvez répéter, s'il vous plaît? Vous pouvez répéter, s'il vous plaît? S'il vous plaît? S'il vous plaît? Vous pouvez répéter, s'il vous plaît? Alors, بچه بعد من تکرار میکنید. Excusez-moi. Oh, excuse me. Excusez-moi. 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 Écoutez. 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 Regardez. Regardez. نگاه کنید. Regardez. Lisez. Lisez. بخونید. بچه ها نمیگه بخون، میگه بخونید. یا چند نفرن با یه نفر میخواد مؤدبانه صحبت کنه. Parlez. Parlez. مشخصه. Parlez. صحبت کنید. Écrivez. بنویسید. Écrivez. Répondez. Répondez. جواب بدید. Répondez.
répondez. متوجه شدید؟ Vous avez compris? Qui dit professeur? Professeur dit. Professeur میگه professeur dit. Professeur میگه professeur dit. Vous avez compris? Vous avez compris? Vous êtes de liaison. Vous avez compris? پیش خونده نمیشه. Compris? Compris? چرا PR خیلی سریع. Vous avez compris? Vous avez compris? Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne sais pas. نمیدونم. میبینید؟ Je ne sais pas. بچه این تلفظ دیگه هم داره. Je ne sais pas. جن یعنی اون آخری تلفظ نشه. Je ne sais pas. یا je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne comprends pas. Je ne بچه جن این آخری گفتیم تلفظ نمیشه. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Répétez, تکرار کنید. Je ne comprends pas. اینم تلفظ دومش. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Répétez. Je ne comprends pas. متوجه نمیشم. و یه سری دیگه که مال کتاب خودتونه. Dans la classe. Page. صفحه 18. Page 18. Ok. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. چطوری میتونم بگم این به فرانسه چی میشه؟ مثلا چطوری میتونم بگم مداد به فرانسه چی میشه؟ Comment on dit méthode en français? Comment on dit méthode en français? Comment on dit, par exemple, méthode en français? Comment on dit TV en français? Comment on dit house en français? Comment on dit دوچرخه en français? Vous voyez? Vous voyez? Ok. Comment on dit blabla en français? Vous pouvez répéter, s'il vous plaît? Oh, excusez-moi. Excusez-moi. Je suis en retard. Man هستم دیر. Je suis en retard. Je suis en retard. I'm late. من دیرم. من دیر کردم. I'm late. Je suis en retard. Désolé. Et comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? چطوری نوشته میشه؟ Comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? خب توی این اکتیویته باید اکوته کنیم و اسوسیه کنیم لفرازو به ایمج ها. اکوته کنیم، گوش کنیم و مچ کنیم فرازو، این فرازا رو به ایمج ها. Je ne comprends pas. کدوم فوتوه؟ این comment on dit blabla en français. کدوم ممکنه باشه؟ Vous pouvez répéter s'il vous plaît? کدوم ممکنه باشه؟ Oui, peut-être ça. Excusez-moi, je suis en retard. Oui, c'est la dernière photo. Et comment ça s'écrit? Ok. Page 13. Page 13. Ça existe. Page 13. Salut, ça va? Salut, ça veut dire bonjour. Mais salut, c'est plus informel, c'est plus amical, خیلی informel تر و دوستانه تره. Salut, salut, ça va, ça va, ça va, ça veut dire بچه ça va معنی زیادی داره. Ça va, ça veut dire خوبی. Ça va خوبم، فقط انتوناسیون تغییر میکنه. Ça va, ça va.
متوجه شدید؟ Ça va. Oui, ça va. Ça va. C'est dire A, V, A. C'est dire A, V, A. Ça va. Écouter et associer un dialogue à une image. Écouter, qu'on va associer un dialogue à une image. Alors, photo 1, nous avons, il y a, وجود داره, il y a deux hommes, بچه ها liaison, شما liaison یاد دارید. Deux hommes, deux تا آقا, il y a deux hommes. Deuxième photo, il y a deux femmes, deux تا خانم, deux femmes. Troisième photo, accessible, il y a un homme et une femme. Il y a un homme, يا آقا, et une femme. Et quatrième photo, il y a une femme qui dit au revoir, à qui? به کی خداحافظی میکنه؟ à ses enfants, enfants, ça veut dire kid, plurielish, enfants, children. Eh bien, alors, nous avons 4 images. Il y a 4 images. Il y a 4 images. Il y a 4 images. وجود داره 4 images. Il y a 4 images. Et va, et va, et. Et چجوری نوشته میشد؟ Ça s'écrit comment? Va, ça s'écrit comment en français? E-T. E-T. Et. Et. Il y a 4 images et 4. Il y a 4 images et 4 dialogues. On écoute les dialogues et on associe les dialogues et les images. Alors, c'est parti. Page 13. Salut, ça va? Activité 1. 1. Bonjour, Madame Dupuis. Bonjour, Monsieur Delage. Vous allez bien? Très bien, merci. 2. Alors, dialogue 1. Quelle photo? Quelle photo? Oui, photo c'est une femme, un homme. Bonne journée les enfants. À ce soir, maman. Bonne journée les enfants. À ce soir, maman. Oui, c'est la photo D. Bonne journée les enfants. Bonne journée. حالت خداحافظی داره. میخواد بگه روز بخیر. خداحافظ. Bonne journée. بچه bonjour ça veut dire سلام. Et bonne journée ça veut dire روز خوبی داشته باشید. Bonne journée. Bonne journée. Bonne journée. Bonne journée. Bonne journée. به کی میگه؟ Bonne journée les enfants. بچه ها. Bonne journée les enfants. À ce soir, maman. À ce soir. بچه‌ها. Bonne journée و à ce soir دوتاییشون عبارتی هستن که برای خداحافظی کردن به کار میرن. Bonne journée وقتی که روزه میخوام بگم روز خوبی داشته باشید خداحافظ ها برای سلام نه. Bonne journée آخرش ای. و à ce soir هم برای خداحافظی به کار میره، یعنی تا امشب، شب میبینمت. À ce soir. À ce soir. تا شب. Oui. 3. Salut Manon. Tu vas bien? Salut Alice. Oui, ça va. Et toi? Ça va. Ok. Troisième dialogue. Salut Manon. Hi Manon. Tu vas bien? Tu vas bien. Tu vas bien? Tu یعنی همون تو. Tu vas bien? تو خوبی؟ Salut Alice. Oui, ça va. Et toi? Ça va. Oui, c'est la photo. Quelle photo? Oui, photo B. 4.
Bonne soirée. Au revoir. Au revoir, monsieur. À bientôt. Voilà. Bonne soirée. Bonne soirée, comme bonne journée, ça veut dire au revoir. خداحافظ. Au revoir. Bonne journée. وقتی که روزه میگیم روز خوبی داشته باشی. خداحافظ. Bonne soirée. شب خوبی داشته باشی. در نهانش اینو داره. خداحافظ. Au revoir. Au revoir, ça veut dire goodbye. Au revoir. D'accord? یک اسم خاص عامه. Au revoir. Au revoir, monsieur. À bientôt. À bientôt. Alors, à bientôt, see you soon. Répétez. À bientôt. À bientôt. À bientôt. À bientôt. À bientôt. Bonne soirée. Bonne soirée. Salut. Tu vas bien? Répétez. Tu vas bien? Tu vas bien? Bien. Tu vas bien? بس نزله Tu vas bien? Bonne journée. Bonne journée. À ce soir. À ce soir. اوکی. très bien. بچه این صفحه خیلی مهمه. چندین بار گوش کنید، تکرار کنید، صداتون رو ضبط کنید. و در نهایت بذارینش تو گروه محصول نهایی. بچه ها ما در این درس یعنی درس قبلی این جمله رو دیدیم. Tu vas bien؟ تو خوبی؟ Tu vas bien؟ Tu vas bien؟ تو خوبی؟ بچه فعل سوژه فاعلمون که tu بود، بیانم که قیدمون بود و فعلمون بود. فعلمون بچه چه فعلی بود؟ این فعل اله. دکا؟ مهم نیست الان، فقط میخوام بدونیم که جزء اصلا اهداف این درس نیست، فقط برای روشن کردن و اطلاعات عمومیه. اله که این اله هم فعل اله هم کنجوگه میشه مثل همه فعل ها در فرانسه، ولی معنی اصلیش بچه برای حال و احوال نیست. معنی اصلیش به معنی رفتنه. اله مثلا رفتن به پاریس، اله ا پاریس، یا اله ا تهران، اله ا یزد، اله ا شیراز. دکا؟ هم که رفتن به. ولی وقتی که با ادورب بیان مثل اینجا ادورب بیان میاد، وقتی با ادورب بیان میاد مثل اینجا، یعنی که خوبید شما. بچه ها بیان well، همون well انگلیسی، خوبید شما یا خوبی تو. پس با این فعل رفتن که معنی اولیش رفتن هست، ولی وقتی با قید ادورب بیان بیاد یعنی خوبید شما یا خوبی تو یا خوبه یا خوبیم یا خوبید. Oui. Alors, je vais bien. اگه بخوام با بیان بیان من خوبم. Tu vas bien. Il va bien. Elle va bien. ما خوبیم. Nous allons bien. شما خوبید. Vous allez bien. اون آقایون خوبن. Ils vont bien. یا elles خانوم ها. Elles vont bien. اینها هم که قبلا اشاره کردیم. je ضمیر فاعلی من، tu تو، il اون آقا، elle اون خانوم، nous ما، چه مسکولان چه فمینان، vous oui شما، il آن آقایون پلوریل ها، elle masculin، il masculin pluriel avec s، elle féminin pluriel avec s، mais s pluriel ne se prononce pas. s جمع تلفظ نمیشه. Alors répétez. Je vais. Tu vas. Il va. Elle va. Nous allons. Vous allez. Ils vont. Elles vont. Je vais. Tu vas. Il va. Elle va. Nous allons. Vous allez. Ils vont. Nasal. Ils vont. Elles vont. Vous allez bien? شما خوبید؟ Tu vas bien? Tu vas bien?
Oui, merci. Je vais bien. Je vais bien. Je vais très bien. خیلی خوبه. سوپر. بچه و صفحه آخر یه ذره این جلسه طولانی شد. Je sais. Je sais. اینجا بچه مروره یکم. میگه برای سلیوه این فرمول ها هستن. Bonjour. برای سلام کردن. Bonsoir. شب بخیر. اینا برای سلام کردن ها. سلو که نوشته FAM یعنی فامیلیه هست، خیلی دوستانه هست. برای خداحافظی کردن au revoir Pauline par exemple, au revoir Sarah, au revoir Mohamed, au revoir Ryan, au revoir, au revoir, goodbye, salut. بچه جالبه سلو هم به معنی سلامه هم به معنی خداحافظ. در حقیقت اصل معنیش به معنی ارادتمندم، ارادتمند، مخلصیم، یه چیز تو مایه ها. Salut! Salut! Alors, تو قسمت خداحافظ بودیم. A plus! تا بعد. A bientôt رو اونجا خوندیم. A plus اینجا. Ciao! Ciao! که یک کلمه ایتالیان هست که خیلی فامیلیه هست. دوستانه هست. با استادتون یا با رئیستون شاید اگه رابطه خیلی دوستانه داشته باشید بهتره از ciao استفاده نکنید. بهتره از salut استفاده نکنید. بیشتر از اپلوس یا اوروار یا بونژورنه که اونجا خوندیم روز خوبی داشته باشید یا بونسواره شب خوبی داشته باشید خدا نگهدار استفاده کنید. Alors, pour demander و dire comment ça va. برای اینکه بگید چطورید. Comment ça va. میتونید از این فرمول استفاده کنید. Ça va? Oui, merci. Ça va? Oui, merci. Vous allez bien? Bien, merci. Et vous? Ja, très bien, merci. Et vous? حالا دوستانه تر با تو صحبت میکنم. توتویه میکنم. میگم Tu vas bien? Tu vas bien? Ça va. Et toi? خوبم. Ça va. Et toi بچه ça va صرف نمیشه همینطوریه. همیشه. مثل vous allez bien نیست شما خوبید یا tu vas bien نیست تو خوبید. ça va همیشه میتونی بگی ça va et toi یا ça va et vous شما چطور؟ اوکی. alors c'est bientôt fini. تقریبا تمومه. و قراره تو این جلسه از 1 تا 10 هم یاد بگیریم برای اینکه میخوایم خیلی سریع بریم جلو. بعضی جلسه ها یکم بیشتر مطلب بنا به چارت اینکه برسیم و بعضی از جلسه ها کمتره. امروز یه ذره سنگین تر بود. الو désolé. بریم تا 10 یاد بگیریم. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Je répète. 0 1 2 2 2 3 4 5 6 7 8 9 et 20 et 10. Super. Alors بچه ها ممنون که گوش دادید. امیدوارم که چندین بار گوش بدید، عقب جلو تکرار کنید و صداتون رو ضبط کنید. اکوت ها رو گوش بدید چندین بار، باز بخونید، حفظ کنید، صداتون رو ضبط کنید. حفظ کنید اینقدر گوش میدید برای اینکه عملیاقه بشید. Alors je vous dis à bientôt, au revoir, bonne journée, bonne soirée et restez motivés. با انگیزه بمونید. Et à la prochaine séance.